من بد کنم و تو بد مکافات دهی او خواندید با یا چملک ها یعنی دونجوان پای پوچمونو با چو چین میکن که حرام خری میکنه شما روزی بک تیاری طبیعی او خیلی الان تو پاودو وای میشه بلوگر ما 5 نفر گروه عرب شو مایک تایسون کاری کرد رکورد زد این کینو رو ما یک کروی کردیم همه گوش کردم نفهمیدم در یک ماه چقدر مبلغ به دست می‌آورید 333,000 گوش که با کامپیوتر دادن اقدام خوبه همه قشنگ می‌دونستیم که ایسا ما خونه خریدن و ماشین خریدن گشتن سر کردن هوب دوستان عزیز این برنامه رو از کانال شهاب‌الدین یتیموف تماشا کنید و حلاوت ببرید چیست برای شما شهاب‌الدین یتیموف در سامانه یوتیوب نشر دیوی برنامه در کنار است و امروز با یکی از چهره‌های شناخته بجاب نامش بگم هوب دوست مراد شریپوف یا چملک ها یعنی دونجوان البته شوخی میکنیم لبخند میزنیم غم و اندوه دل از دل بیرون میکنیم ما هنرمندا یک گپ داریم که خنده در لبان و توسخنید باشه و غم و اندوه عدیلتون اودالید باشه چیست برای شما آمد سال نو مبارکباد میگیم ما اهل گروه البته سال 2020 سال خوب بود سال خاطرمان بود با دعا میکنیم که در سال 2021 پیشروی زیاد شه و الان خیلی همه وقت سرجم باشیم اول هم گپ مونمی که هم ویروس نابود شه چی بود چکا عرق جبینه که در رمی طلور میکنه اول بفهمیم با شد تمام نفره که از یه نگاش کنم مثلا انا رستیگا برادر عزیز ببینیم خیلی بعض اون مثل میام مشقه میگن ورزش گروی سلامتی است البته این گپ ایرا ما نگفته میره استادا گفتن ایرا بزرگا گفتگن وقتی که ورزش میکنی همه طرف هم خودت سبکش میکنی هم مقصد ما بسیار توی معرکه ها میریم بخوابی بسیار میکشیم بخوابی میونمی در راه و در سفر هاییم بسیار وقت همه غم و اندوه ما را همین مقصد ارگانیسم ما را همین با ورزش با خمونه با میقپیم اگر ورزش نکنیم ما خمونه در وای دست میتیم معرفگری هر یک ملت صنعت و ورزش های همه وقت با ورزش بدن در کار ما صنعتکارا باید هر شب و روز مخش کنیم که یک کینو فیلم ده یک چیز ده ما ده یک چیز در کوریه ما خودم هنرمند سیرکی هستم و در سیرک به نهایت ترکای اپس نیسته باید همه وقت ما آماده باشیم وقت چقدر شما میکنید که بود به ورزش انا مشکلی من نمیده این روزی بک فیضعلی دیگر این فریدون خورشید دیگر نعیم سیدعلی بسیار برادرها همین بر ورزش هم پستیان زنگ میزنن که ما در زلیم خیلی بیو وقت نمیام که بیام داغم دلم جرا قص میکنه وقتی زنگ میزنن که ما در زلیم بیو من یک جدا سیوم کردم میو بنوارگیری یگام فیلم یا یگام صحنه‌های حجوی یا یگام کلیپ همین کوشش میکنم که وقتی بکوریم بیام زال طلبای ورزشی است انتخاب شما برای چه کلوبی تایید است انا که راست دیگه بگم برادر من همه کلوبا رفتم من هم کجای خونم در قریب باشه میرم همش روزی که برادران من یگام تازه پل میتم نه هیچی هم وقت ساعت ما جدا میکنم روزی بکوریم زنگ چون میذارم کار کیسته ها میام مخش کردن میگیرم طول یک 5 سال میشه یک برادرمون هم روزی بک نپرتفته یعنی وقت ساعت خاطی میرم از دویم مخش میکنن در تولاری و اسپارتا یوش من بسیار وقت در سیرک مخش میکنم بونه که یا خوبن همه برادرایی که در زلا هستن من میندارم زل اسپارتا و زل پهلوان و دیگر زلایی که من میرم مقصد من پیشواز میگیرن و من مخش میکنم یا ساعت 2 میخیزم میرم همش میندارم سر بلند باشم ورزشگرا صنعتکارا اگه صنعتکارا گفتن بیرق بردارا گفتن یک روز راستی گفتم در قشلاقم بعد همه جا که مودا که پرورش کانتین هم که بعد حضور تماشا دارم در خونم ایستادگم در غرق قشلاق سنتو دادم یکی چیزی و این ریکی میگن که روما بیوس میخونه که همون خوندن گرفت باید نگاه کنم زل پشت خیلی هم بیرق روما دستیانده هم خیلی تا موزیک خیلی بیرق روما نیستن فهمیدم که کنسرت بین المللی ایده در تمام جهان باید حافظا باشن بعد اول شکیر برآمد رام ایش برآمد خیلی هندوستانی‌ها برآمدن هندوستان نمیدونم کین کام زوزداش برآمدم خیلی بعد گفتم میره تماشا کردن نکنه تاجیکستان میگم کاس میبرویا تاجیکستان گفتم خرسان گفتم میگم لگام تا میبرویا خیلی کنسرت یا شو رفته است که به درجه اولیش
من انتظارش داشتم گفتم کی میبرنده باشه تاجیکستان که یک هست برام اومد مردا که بوز بالا که وای نام چی باشه من راستیگم نام راستیگم نمیدونم کسان برو که صفحه دارم موی سر جنجالای خیل ها که برام گفتم آه بچه یک کیک بود همین اومدم پیش آمدن گرفت همین قبوش میکنه میگم چی گفتیست بوش همین راستی گپ داد گفتم من توجیکم باید بدونم که چی گفتیست مردکی گپ همین گوش کردم نفهمیدم یا که گیزاره میشم باز اونو میزنم گفتم این یک البته همین معرفگری توجیکی که بردیانش در اونجا نه که همین گوش کردم راستی گپ نفهمیدم که چی گفت که جای میرم یارو برادرامون بسیارن ما شکرانه وطنی آباد میکنیم که در وطنی آبادیم و خیلی جای پیشرفته در استراحت کردم ورزش همه وقت صنعت ورزش یک جزء هستند که در دنیا دولت معرفی میکردگیان خب دستپوشک‌های بوکسی رو نمود زیبایی ورزش رو و دستپوشت نرپش یکی از رازگران ما نورالله علیف روز 25 دکبر برنامه‌ریزی یک ورزشگر دیگر و میدان می‌بره با نورالله علیف چی تمام می‌بره ما دعا میکنم که همه وقت بیرق ما را با سری بلند نمیخواد تاجیکا بردارن ان شاء الله ما میدونم که تاجیکا میتونن تاجیکا ما تاج دولتاییم ای دستی ما همه کار می اولش خدا آخرش خدا با پیش تمنیات ما همین یکی هم خیلی با سری بلند و وطن بر بگردی برادر خب والله این تمنیاتی دستور دون جوان باشه گفتم میتونه با روزبک فیضلی که بعد شما میتونه که همون نفر یعنی در این برنامه باید اشتراک کنه البته چرا نه روزبک تیاری طبیعی انا خیلی کو خماش میکنیم 5 6 سال شد کود رنگ ما ماش کردم میتونی گفت به دستینه هوب نه روزبک هم با قوت های مقصد که همین قوا میتودم سیلا میتودم ده همین ورزش یوخی برای همین همه وقت با ورزش باشم برادرای ما اشتغالی که گفتم ورزش برای سلامتی است خنده هم درست آدم رو لیچنی میکنه همش جایی کلام نکن زنده باشین خاکی و دوستای خاطرمان بسیار برادرها که جایی که میریم مقصد نو یک خاطره در زمان میشوه توجه در مثلا یک قولین دودگی بودم نه همو یک اوتما اکما یگان که جنگ میکردم قولین سر ارخه میکردم خر میکردم میگفتم من رفتم یک قولین در مثلا کی در همجا تو فهم کردم اوه هست اوه اکم یادآوری اکم زن میگیره بعد زن میگیره و اک وقتا ما مایده ترکیم بعضنش میگه مردکجان میگم شلوبکام بیار اوجا میگه پچوشو میشو اگه باید خونم داره میگه چا میکنی شلوبکار اینجا بیام متن ارقه میکنه میگه همه ارقه میکنه نه رفته است یک بعد رفته کی بوی ما میگذره ها میگه نگاه میکنه میگه چوکه دیتا کلن میگه یه هفته شده میگه ترا ما کلن کردن ما الکای نرخه را سوری کشتی کو وقتای استودنتی وقتای عذاب وقتای دانشجویی گذاشتن پشت سر شدن عین حال خرساندونه اون بسر بردست ما در یک شکرانه خدا باید ما بگیم که مقصد پدر و مادرمون ایما راضیان یک لینچه آرد میخره میبریم میتیم یک بقرشکه در اوغان میبریم میتیم پدر و مادرمون یک همسایه‌مون مقصد ایما ریزان که ما کمی هم که باشه یک دستیاریمون رو دراز میکنیم همین مقصد زندگیمون با خوش خرسندان وقتی که پیاده میگشتیم گذشت مقصد نواز شکر خدا و صاحب ماشین خطی میگردیم 14 15 ها برادر 3 بار هم خیلی 15 تایی میزنی تمام مقصد سوال داده که برای چی یک وقت گروه عربشو پشت خوردن راستی گپا بگیم همه پول دارد زکاس میکردن ما را قوت چون میرسید ما را برای زکاس کردن مقصد ما 5 کس بودیم همون $50 میتونست که بتیا بسیار هنرمندای بودن پرتفتن رفتن نتونستن و یک ایجو پل درآمد کردن نکرد زن گرفته کودک دار میشه کودکش خوروندن نکرد حاجی ما را گروه موقتی ببرن کی زورش میرسه تو یگان با اینا باشه زورش نمیرسه مقصد ما را 500 می بتیا گروه عربشون سعدی جان اسماعیل فای کامل جان بیردی فای سنت الله میرزا فای منیجه مونایی و من دوست مراد شریفی میستودیم فکر میکنیم که ما ایکجو منبع درآمد بیویم برای همه ما چوش خوردیم که مقصد که ما خطی حافظ و برندگی رفتم فخرالدین موقتی حافظ و برندگی رفت برادرم میگن که ادینوک ولک
بعد ایستادم فکر کردم گفتم بیا که اگه گرگی تنها بشیم که خیلی نمیشه تئاتر استودیو تبسم بود غریب شو عرب شو لحظه‌ای گوارو محفل رو ما بود زمانی که همون جای در کوخ جمعی کنسرت میمونیم یک ماه پس اون وقتا انا ای کنسرت کم کم در اومد میشید دیگه این کنسرت هم خیلی با مود بگم ای مود برو اومدن مقصد کلیپ کنیم ببریم دیسک فروشک و اون دیسک فروشک ما رو یا دیرم پول نمیدادن یگم بار ما یگم دیسک فروشک یا دیرم پول گرفتم نیستم بعد شو بیزنس هم میخوندم در اینترنت شو بیزنس چیست دیسک سه سمای باید دو سمش در شوتی ما بیایا یا سمش در شوتی دیسک فروشک امروز میبینیم همه با ویدیوی یوتیوب برگشتن سالایی بود که کاست ویدیو بود مرا دادم استای بعد کاست ویدیو دیسک بروما بعد دیسک فلش کارت بروما با ما خودمون با خودمون نشیم مقصد گپ میزدیم که برادرها ببینن که در چنین ناخون چی جا میکنن همه چی را بعد ای چی میبروماده باشن اینا ببینید که بعد ای وازدخ شید میگیری ای به این پارتوی نمیدونید در کجا رفته است وازدخ یوتیوب انا نکه مود خیلی گپ عموما شو بیزنس وجود نداشت تو نمی قصولا انا شکرانه خدا میگم که این یوتیوب برومد راه ما رو خداوند خورد کو ریسک ما رو یوتیوب جدو کرده است اینا همو بیزنس همو شو بیزنس هم پیشینه مثلا ما میپارتویم در یوتیوب مقصد هم سه سمای دو سم شویو میگیرن یا سم شو مدل میتونن ما اگر اخل ای هنر بیرون مرا بگیرن مقصد هنرمند نباشم من یوتیوبر میشم یعنی که شما او یوتیوبر من یوتیوبرم مقصد همین یوتیوب هم چیزی که خدمت چیزی که اینا است خدمت امور میکنم من یوتیوبر میشم یعنی حق مؤلفی همو کار اختتام انا که دیگه آدم رو گرفتم جمع کردم یک از جنگ شده جنگ وایرسیون که میکنم یک از داشنم داد وایرسیون که میکنم یک کاری چیشید وایر همش جمع میکنم یک بلاگ میکنم میپرتم اون بلاگر میشم بلاگر دیگه چه یوتیوبر دیگه چه همون خیلی هنرمند ما چیزی میگیریم هنر خمون میگیریم در کانال خمون میپرتیم مردم رو پیشنهاد میکنیم هنرمون رو نشون میدیم می ایده یوتیوب ساختن شما رو کی رو دگه ایده را من راست دیگه ازبکستان یاد گرفتم ما ازبکستان توی رفتیم با آقای مهربان روشن و دیگه برادر شهر سینه بود کجا بود رفتیم بعد نگاه میکنم اکتورها جیب خاطی میآیند اکتوری که برابر ما برآمدگان با جلار میگن و دیگه من میگم که قطار ما برآمدگانم 2001 2002 و یا در ازبکستان بودم و در تاجیکستان ما گروه عرب شو بودیم و گروه بوجلار یا حافظی میکنن ما مقصد همین بین خلق بودیم بعد حیران شدم گفتم چه خیلی کم خیلی سال 2008 سال بود بعد اول اومدم من خدمت رفتم خدمت اومدم با هموچین کم کم ادنا کلاسیک و همین چیزا رو بعد درو اومده و کفتان گرفتیم با ویرو تماشا میکنیم تربوز خوردن تربوز خریشون میپرتویان پول کار میکنن حیران شدیم چه تربوز میخرن با اونم اکمل جمعه گفتم که هم خیلی گفت اگه ما پول کار کردنش نمیدونم نه که یوتیوب بکشیم خوبه گفت برای ارشیو مقصد در دیسک کنه میشه در فلش کارت گم میشه مقصد بیا ارشیو یا تا با یوتیوب شدیم ما هم شدم اکمل جمعه فهم همچون یوتیوبر در یک ما چقدر مبلغ به دست می‌آورید اگه این سوالی با مورد دادی هر روز این نیست که چالپاک خوری روز ماهی میشه که مقصد که کم میگیریم ماهی میشه زیاد میگیریم خیلی مینیمالی آبشی مقصد که میگیریم تو یک 400 500 دلار میگیریم برای هم خانه که حوزی مایده شکر خدا اگر همین اینترنت هم خیلی رفتن بگیرن پیشروی هم خیلی چی شدن بگیره ان شاء الله که نگاه میکنین که با جای هم خیلی کار کردن میگیریم انا جنگش خیلی مثلا جنگ نه مقصد در تویا یا که در برین من 20 راستی که طولی 5 سالی که در دانشگاه خوندم طولی 2 سالی که خدمت مادر وطن بودم خدمت هم کردی من شکر خدا خدمت مادر در خوجند ششم بریگاد 1456 چیست برای هم خدمتام میگن که 5 سال 10 سال در مکتب میونه میخونی 5 سال در انستیتوت میخونی که 2 سالی که خدمت میکنی تماما دیگه چه من هم خدمتام هم وقت حرمت میکنم کجای ده باشن گفت شما ریسپکت شما در هم خدمتو زنده باشین انا راستیگم برای جنگ بگی همین 5 بچه یک جا بشینن 3 ساعت بشینوش کنن 4 ساعت به الکه جنگ کردن وای یعنی قانون طبیعت میاد نه فلسفه‌ش هم مقصد یک پا میگم تو دلم میفورات یک میگی من میگم میگه پیتون تو غوریای میشه مردم رو ازبر میشیم جنگ مقصد در بسیار جا میشه که جنگ میشیم در توی معرکه ها میگم یک آدم مست میاد نه میکروفون میگیری گپ زدی چقدر غزل از یاد می‌دونیش من راستی گفت توی یادم میرم بسیار میدونم من غزل
میگه که دوره دنیایی را سر به سر میبینی تو، گردشی ایام را هر سحر میبینی تو. هر سحر بر وقت بخیز و خیرت بر کس بکن، روز خوش را از خدای معتبر میبینی تو. گر برنجانی دل را در دوام زندگی، آن دل رنجیده را از دیگر میبینی تو. گر برنجانی پدر را در دوام عمر خود، آنچه کردی با پدر از پسر میبینی تو. تفلکانت را نآموختی اگر تو تا ابد، عاقبت آن تفلکانت در بدر میبینی تو. گفته حافظ هر کسی حاصل دارد به عمر، حاصل کاریده‌ات را در درو میبینی تو. برادران گرامی، از قدیم الایام اومده که جو کردی جو میگیری، گندم کردی گندم میگیری. کم کم باش کن. خوش ما بگاب دیگه ها. یک دو سه هشت شش هفت هشت ده بس. رنگ شما یکون کس در اولادتون بود که ارثیت باشه یا که همون یک هنری مرا راستی نه یک گفتم میگم هر یک اولاد این اولادی میشه که نمی یک اولاد دو تورنواز های ایره همه میدونه همه کودک تولد میشود کلانتر کشید اتوماتیک چی میکنه دو تا را مینوازه. اینا من همین قربتی چم میکنم نمیتونم نواخته دو تا را. هفت پشت ما بسیار میرم سراغ میکنم. هفت پشتای ما یک تاشه با یار نام داشته یارجندی میگفتن. بعد با یارجندی با نقطه‌کن تولد میشود. با محمد شریف نام داشته نقطه‌کن میگفتن. مثلا نمیده بچه‌ها شتگان چاق چاق کسانی میخواننده ایسوس میکرده. بعد هوز بچه‌ها من میام میرفته بعد بچه‌ها میگن وای نقطه کن رفتم این رفت نقطه‌کن. بعد محمد شریف نقطه‌کن او بعد اول با یک دیگه افندی افندی بگو میگن کو کلیچکش افندی بده. با یک با دیگه سی نظر رو میشه الفت میگفتن رو. اینو با اون خدیدم الفت تو زیر زنده با الفتم خودش میاد خیلی نگاه میکنه همین یک گپی الفتی میگه که میخندیده و خیر هر یک همه آدمایی که برآمدگیان در دور زمانی خودشون اینا با بام گذاشته رفتن مقصد تا حاضر همون یا رفیقشون آدمایی که میشناسن میگن که یک کلیچکا داشتن همون کلاونی سیرک تاجیکستان یار من خدمت راستیگه یک تاسه استادم جمال الدین صدرالدین و راستیگه پنسیونر هستن که در بالای سر ما هسته وزیرم هن که بعد همی اوچم میگه خیلی که اولادی مدیات هستن میرم اتوماتیک من میرم هم بچه‌ها دیگه قبل میبینم هم سینفوم دا هم خشلخیوم دا میرم خچون خو سریوز میگه خندیده میستن خچون با خچون من یگام قبل نگفتم یگام چینده میگم سبکتر مخش کنیم و صحبت کنیم چیست برای شما برادرای عزیز کینای اورای عشق کدمو واسه میگم و اما کی میمره هم بری خونه خمونده کردیم مقصد انا و اماکی من گزاری یا کی فقط همون آدمی که در همونجا نه همون واسه همون انا نقش بازی کردی که خودش واسه نام داره اماکی مون همون نقش خودش بازی کرد نام خودش همون و هم سالی که ما گودک بودیم میگم مثلا حافظ میبرند ریز میخوندن همین رقصایی میکنن که همون مردم هم دههای ما سانتو دا همه تماشا میکرد میخندید خشن با این شکارچی میکردی خیلی میرفت و ریز خونده است حافظ بعد هم میرفت تو گویا که پران داره بابا دیدیشون میقپیدی خیلی با ما میگفتید هم مردم میمردن خندیدن و سلام طریق ما کودک بودیم هم وقتا هم صنعت داشتن در دلشون این صنعت نیست این اگه معلم درس داده نمیتونه این چیزا و هم ما در کینو گرفتیم شد راستی گپ او خازوب نکشیدیم همین یه بار میگه که باید هم خالی شو کو میگم چی انا خالی میباید میتونم بازی میکنم کوچک میترسه در دری گفتم میگریزه مقصد میگه هم چیزای حیاتی را میتونم یا آیندهش ببرویم این همه خیلی که یک فیلم شما رو من بسیار فیلماتون رو شما اگه اسم رسی که در روتون نگیم اما چی یک صحنه است یک نقشی که بازی کردیم مثلا علم توپایی راستی گپ سالهای پیش بعد گندم میکردیم همین یک زمانی بود که همین چنچق گندم هم میخورد توبه که خدا خیلی برکت این چیزی بود که وقتی گندم میکردن چنچق نیست عموما یا چنچق سیرانوزی هم خیلی بود که اگر هم یه میرد کشه نمیگفت کو اما گندم پوگزا میخورد سفید میکرد خوشه گندم میگم خیلی خلی میمون با قدرت خدا من همین روزا رو دیدم که خوشه گندم خلی میمون پول نمیخوردم چنچق هم با یک ماه هم گندم که خوشه گرفت تا دراو کردن ما چنچق بونی میکردیم قتیلات میکردیم خیلی جرانگ پرانگ اما چه بچه هم که دورم استیگا گنگایو میگه قتیم سخت آشنا اگودکی از جای کارون شدگیم هم گنگی دونایی که و مقصد تربوز میکردن پلاک میکردن ما شام میرفتیم میدیدیم و گنگای کو نمیفهمید میرفتیم میدیدیم بعد
پوچیلش میگشتم پای پوچمونو با چو چین میکرد میومد میگفت دیزدگی پای پوچرا با چو هم که چین میکرد با هم که گنگی امنی بود برای جنگ شدیم مردمون چیکار دک خام قتی گنگ بلو رفتیم جنگ شدیم با گنگ حرکت رفت ای اون طرف شیشت با اون طرف شیشت قیس دادم که نیومد یا ساعت برم شیشتم نیومد 2 ساعت برم شیشتم نیومد با مایده رفتم گفتم چیکار کردی گنگ خوب پوش نبود باشن چون بخرام مرا رفتم که طرف همین دایره برم دیگه سایدا گفتم کی نوختش تو گفتم میرم که همون گم علم تو پاودو گفتم وای خوندش تا یاد تو گفتم به خاطر خدا با اون بچه‌ها نقل کردم میره که میگم توقعمون بای میخونه باور نکردم بعد چند بار خیلی دیگه دیدم که هم توقع میمون باید میخون باور میکنی خودش به خودش چیز میگفتم غرغر کرد با وقتی که دانشجو شدیم اومده میجدن یکی بعد مثل همین هنرمند من یک کاری رو میکنم که وقتی که می‌نویسم دایجان خطر نقل میکنم چی گپی من خندیدی من همون رو میگیرم کمک آرا و تورو میکنم گپی که خودت خندیدی تو در اینترس نیتو میگم همون گپ من میقپم میرم که آرا و توروش میکنم درست ترکش میکنم با دیگه اودام میگم او خندید با همون رو کلون کدام میگه همون رول گنگ که من در اونجا بازی میکنم میگم گنگ بای خوندالم تو پاودو تو بچه‌ها میخندن اینجا که اومدم او چیده مردم میخندن نشید اونجا ما گنگ گفته بودم میخندن اینجا اومدم رول همون رو بازی کردم بعد مردم دا بعد همون ما طلبای مکتبیم بعد معلم درس دادیم من میگه که خانه بچه‌ها من میگم معلم تو پاودو دان نوسکاش میگم تز برای فرض میگه خاطی کی میگم میگه چه خیلی میگم خاطی دخترا میگم کام دختر میگم سیفوش میگم کدومش میگم سیفاش گفت داد میزنه با هم رول گنگ همون چه وقت بازی کردیم من شکر خدا 2 تا دخترچه دارم شکر خدا خب امو постановка кадр امو постановка فیلم چقدر در مثلا چیشه چقدر در مو یک دو گل مثلا نه انا که راست دیگه پا بگم این کینو رو ما یک کروی کردیم میخوام بگم گفتم باور نمیکنی چی مو همین مقصد یک دو شاگردام میگم هم دادارمون استودنت بودن ما اگه اینستیتوت بود کردیم ما خدمت اومدم و همین کارا پیشه کردم گفتم ما کلیپ کردم مقصد دیگه کردم همین کینو فیلم ده اگه ما 10 سالگی نیستم کینو فیلم ما باید که اخ ما بس انجام گفتم که چیه همین با خونم رفتم ما هم برادرا رو دام دری خونم اونجا هم قشلاق داکه اینجا شرایط نداشتم اونجا با وقتا سویت پید نبود دیویژو گاتاش میواد چیزی که میگفتم میوردم برای مرا هم سینفوم هست هم قشلاقی هم هست هم چیزی بگم تلویزیون بگم از من تلویزیون تشکیل میگن چیزی که بگم گپم قطعا بعد هم مردمی سنت دوست داره ما که برام همش دقتی مانده فریاد میکنم که تلویزیون بیارین و میگم با تلویزیون میمونم کو تلویزیون کامپیوتر رفتن آوردن دروش کردن گفتن تلویزیون بایرونه یا استومدای ساز میکنن گفتن گرفتن آوردن دروش هوی کردن میگم با گپ زد با گرفتن مخکن کنم میگه اخبار میکنه کو با گرفتن مخکن کم برام تلویزیون ساز نمیشم جوش تو که با کامپیوتر دادن مقصد کی نو با گفتم شما که هم خیلی کردیم موسیقی کردیم با خانه میدونم که تلویزیون ما ساز نمیشه همون کینو را بعد بناور گیرم مو هم چیره یه روزشون مینویسیم یه روزشون نمینویسیم ما پیش خدمون میگفتیم بیا این روز خیلیش میکنیم با وقتی خودت خیلی سیم که میش بهش تو قور نمیگیره بیا خیلی کنیم با میگفتیم قام مسئولیت خاطی وبایدلای سادلو همو مگام بخاطر که الهام جان شدیف با قریب طول یک ماه در خونه ما خور رفتیم یک ماه زیاد زمستون خیلی بیکار بودیم دیگه خور رفتیم اونجا کردیم بعد راستی گپ جاش میومد که بناور گیرن کمون نیست یا استودنتان اینجا امتحان سپاری میآیند ما چیکار میکردیم کامera میموندیم ما خیلی общий план крупный план خیلی چیزا رو مرا عقل نمیگیرید راست دیگه پا بگم که крупный план چه خیلی میآید общий چه خیلی میآید بسیار جا میرم همون общий همین که جا همین نزدیک اومده من تو خیلیت که همین نزدیک اومده من общий تو کروب نگرفتم ای بی همیشه دیگه من تو کروب نگرفتم میسو مثلا جا کشات کو ای دور میمونیم دا همینجا میای راست کامera همینجا بازی میکنیم به خدا قسم اینا چی دگم جای دروغش نیست اینا به خدا قسم میخورم جا شما نگاه که کامera گیرون کردیم رفتم گفتم آوز دویدم میگم راست کامera چیشی دو قریب مرا گم میکشته گفتم این هم جا خمو کامera یگام آدم نداره بناور گیرنده به خدا قسم نیست جقیدگیم رفته گپ دگیم جا شما نگاه خیلی جقیدگیم که استویکای کوی خیلی سه پوچام در استویکاش دیگه کامera خیلی دیگه چاپش دیگه چند کروشی دیگه بعد بسیاری بعد ما سیونکا کردیم بسیار سیونکامون موندگی نیستیم در وقت بعد هم مودا چی پرابلم میشه کاسیتای مایدا گوخی دیویکامو
قشلاق پر میشید می اومدیم بود دوشنبه در قرغانتپه نبود در قرغانتپه یا وقت میافتیم یا وقت نمیافتیم بو می اومدیم مقصد بختری وزیرا قرغانتپه پیشتر و بختری وزیرا نمیافتیم بو ما می اومدیم دوشنبه آخری کاستا میگرفتیم بو روز شنبه یک شنبه توی میرفتیم و مقصد تویمون رو میگذروندیم کیسمون رو مبلغ کی میشید میرفتیم کاستا میخریدیم بو می اومدیم همین ایش کلیپ کی باید مثلا یک نیم سال هم کینو رو موسیقی کردیم یک نیم سال ها یوتیوب خودم نه سال ما راستی گم او رو کسی پرتگی 2 میلیون پراسموتر شدگی به حسابی ما $5,000 کار کردگی هم کینو نه که او یوتیوبی کسی هسته او هم پول گرفتگی نیست کسی پرتافتگی همون سولو مقصد نه یعنی که اون سوله که شما کینو را گرفتید او نه بود یگام شیم ده دیسک برو اومدگی اخی همین قسال دیسک رو برو آوردن خشون خوردن خشون چیکار کردن نمیدونم همین قشنگ میدونستیم که حسابی ما خونه خریدن و ماشین خریدن گاشتن سر کردن اکی رکورد گفتن یک کانال بود میپارت بعد همون وقت بعد اوستاسی که پول کار کنه که همون کار کا یک مال جمعه میدروم میگفت ما گفت که پول کار است بعد همین پلاژن داد دیگه برادران پول کار کردن سر کردن دیگه اگه نام با نام نمیگیریم مقصد یاد برادری که بدن ختیمو همکاری میکنن منصور نگماتوف الادین نگفتیم شام وقتو دیجی الادینو وای کار داد اومد ایش باید برادرمون ای وحدت خیلی کردن دوست و دشمنی کردن اکمال جمعه پر کانالش محکم کردن همون برادرایی که اخ مقصد ما هم پرتافتگی همون چیره او هم یا گفتم میگم برادر عزیز همه وقت در حرمت همدیگر باشید قدر همدیگر را بدونید ما برای یکدیگریم برای هیچ کی نیستیم ما دیگه ما نه به افترس که پراوا یا жалват روی کنن жалват که کدی کو تو وای میفهمن жалват خش بیزی باش بیا жалват روی کردن دیگه کانالی گم شی طولی 4 سال گم شی بعد من قپیدم میکورم در اونجا دیدم که هم پول کار میکنن بعد خپیدم اینا طولی 4 سال میشه شکر خدا هم مردکی گپ زنه اینا بازم میگم طولی 4 سال میشه زندگی ما پشتم یوتیوب هیچ زندگی ما پشت یوتیوب دوستان شرطه که من زنگیر ما هفته رو نگاه کنید خب دویر اون نفره که بسیار کامنتور هم نویسن چی بزنید همین مایک تایسون کاری کرد رکورد زد مقصد دیگه آدما کار میکنن که رکورد بزنن همین باید هر یک آدمی که همین در جدا یا ورزش یا صنعت باید کاری کنه که رکورد داشته باشه رکورد نداشته باشی نمیشه باید رکورد بزنی چیزی باشه که ای همه بسیار باشه در اینستاگرام چقدر پادکست دارید 333,000 باشه میخواید 333,000 خب از چقدر مبلغ میده راست دیگه اینستاگرام مبلغ نمیده فقط رکلام کده میتونیم مقصد یعنی از روی رکلام مثال که وای انیق نیست اینا پیش کارانتینو بود فرمولا 55 و دیگه اش رکلام میکنیم پول خوشو میدادن مون 5000 6000 میدادن طول یک ماه رکلامش میکردیم امروز که در برنامه در تولور اشتراک دارین برنامه ما را شما چقدر رکلام میکنید با چقدر مبلغ برنامه شما را که ما صنعتکارا دو بیپلا یکم وش نیست 100 فایز خب چی گفتن دویر برنامه دویر برنامه ما فکر میکنم که به حد اقدام خوبه این یک برنامه که شما گرفتین هر یک هنرمند میتونه درد دلش بگه هر یک ورزشگر میتونه درد دلش بگه این خوبه هر یک مقصد مخلصا نیستن روبروی هر یک هنرمندی که دوست داشتن روبروی هنرمند چون میستن و تماشا میکنن چیست این برنامه است که بنیاد مده پسند اومد زنده بشه خب بعد از میتونن مخلصا که همین برنامه را شما استوریز میکنن ها البته چون استوریز پرابلم نیست ما به خدا قسم مال بار استوریز ما بدرو هم لورا کردیم هم آدمایی که مقصد چی میگن با قولی او میگن که حرام خوری میکنه شما بازی بردوگ مونده حرام خوری میکنه او را میمونم نمی آدمی هستن که من نمیشناسم چون می نویسن در واتساپ که اکا بار استوری و استوریس میکنم شون استوریس میکنه یگام پرابلم نیست که همون را که استوریس کردی او قدر تو را میدونه یک ویدیو تا با کلاس میمونه همین آدم با آدم زنده اوخی ما قطعی قاری باشم تو مرا بگیری چور نکنی من تو را بگیرم چور نکنم تو مرا تماشا نکنی من تو را تماشا نکنم چی و یگام وایش نیست اوخی نکنه یک از در کامنتر نوشته که دوست مراد خودت معنی نداره که من روی خاطر کامنتریات میدونم آخه من نباشم کیو در تا کامنتر می نویسه این یک فلسفه شفی فکر کردم میگه خودت معنی نداره که من کامنتریات اینترست میدونم آخه بوده حق خورد می نویسن من میدونم 20 روش
میگه که ناکرده گناه در این جهان کیست بگو، آن کس که گناه نکرد چنان زیست بگو. من بد کنم و تو بد مکافات دهی، پس فرق میان من و تو چیست بگو. آخه من بد کردم اینا، تو در کامنتر می نویسی اگه پی بدی دیگه نوز نچی تا ایمه بدتری که تا ایمه به نیستی، نچی به باشی یک نصیحت میکنی که این برادرم کارت خطا ها، میگه مگم تاش نمیگه که برادرم کارت خطا. اول میبینی انسان داشنو میکنه، بعد نگه تا مرد سخنی نگفته باشد ای به هنرش نگفته باشد. همین من ایم کامنتر که هم می‌نویسم من اون آدم الکی میدونم که چند آدم ایو کی ایو چی ای نگه من آدمو از وزن گپ شما اونجا میفهمم. خب در برنامه نوبتی بگذار شما دعوت کنید کی را میخونید؟ خیلی البته اونجا در وعده کردیم که روزبک آماده باش در زل همون خودت مخش میکنی که زل اسپارتا میاییم چیستا برای خودت شما هم برین ها البته میریم. همه برادرای تاجیک سربلند باشن، خیلی گفتیم خنده در لبانتون سخرانید باشه و غم و اندوه عدیلتون عدلیت باشه. راستی که ما خیلی گفتیم که فوندامنت ما به نهایت سست بود. همین مکتب میونه رو به نهایت سست خوندیم. همین کم ترک هنر که داشتیم ما رو دیده بودن در خشدیلون، در چوجه زرین و در دیگه جا ما رو کشیدن آوردن گفتن بگیریم بخونید. ما چیز یاد گرفتیم در دانشکده صنعت تاجیک یاد گرفتیم. استادا ما میندارم. همین قشنگ میگم که یگم استاد نیست که مرا درس نداده باشه. همش خودشون میدونن استادا، همه تا دوست میدارم. استادایی هستن که مرا هم دوست میدارن. من قطعا استاد جانو زنده باشن. همین هاشم گدا سر کدگی تقریبا رازقوف، قربانی صابیر، سعادت عزیز و عبدالمومن شریپوف، بابا سعید یتیموف، تمام استادایی که هستن در سینما شما میبینید همش مرا درس گفتگان، درس آموختگان، نطق صحنه، مهارت صحنه، حرکت صحنه، تمام چیزا مرا آموختگان. من میندارم استاد سربلند باشه. تا کی تو با گذشتگان مینازی، با رودکی و با حافظ شیرازی، وقت از سر منبر آزادی سخن خیام دیگر یا حافظ دیگر سازی. مقصد که یک زمانی هست که باید بسازی دیگه. ما استادا منظور بودن گفته خب ما بشینیم نمیشه، ما باید شاگردای باید که باشیم، باید ما کوشش کنیم، تلاش کنیم. بازم بزرگان میگن که آشنایی میبرد ما را به پیش آشنا، آشنا باشی بیا هر لحظه پیش آشنا. در کشاید آشنا از در آید آشنا، آشنا را آشنا کرد خویش آشنا. آشنا چون یک برادر زود باور می شود، آشنا بسیار باشد دل منور می شود. کینه چون سنگی ملامت کنده خود جر می شود، آشنایی از همین جا بین ما سر می شود. دوست باشید، آشنا باشید، عاشق زندگی باشید. باقی پناه همت به خدا. میگه که هر کی ما رو یاد کرد ما هم عقل داریم، کم کم رو یاد میکنیم. همه وقت در یاد همدیگر باشید. میگه دوست آن باشد که گیرد دستی دوست، در نشیب و در کتل و دست پوست. همه وقت قدر همدیگر رو بدونید، سربلند باشید. خب سلام باشید. خیلی فکر میکنم که با دوست مراد ما در یک برنامه یعنی در طلاب نمیتونیم که اون چیزی که سرگذشت این نفر است با شما داده توانیم و من بعد از 5 یا 6 یا 10 برنامه با دوباره یعنی با اکای دوست مراد ما با تالار ورزشی تایگر میگوییم و اینجا با اون نفر با صحبت خود رو ادامه میدیم. زنده باشم. دوستی پاینده بود.